خب بسم الله الرحمن الرحیم. الله متعال در عبادات 5 چیز تعیین کرده و وظیفه هر پیغمبر است، خصوصا پیغمبر ما و شما رسول الله صلی الله علیه و سلم که او را رسول الله هم تعیین کرده. الله تعیین کرده، او تبلیغ کرده و تطبیق کرده. این 5 چیز اگر کسی پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنه، این پیرو سنت است. و اگر در هر کدام از این کس مداخله میکنه، از خود چیز را داخل میکنه، این سبب بدعت میشه. اولش نوعیت عبادت است. نوعیت عبادت چی عبادت است، چی عبادت نیست، او را الله تعیین میکنه و پیغمبر تبلیغ میکنه. الله تعیین کرده که نماز عبادت است و رسول الله صلی الله علیه و سلم بر مردم تبلیغ کرده که نماز چی است؟ عبادت است. روزه عبادت است. تعلیم دین عبادت است. صحیح شد نه؟ پس اینال چیز را که الله تعیین کرده و پیغمبر تشریح کرده، این ما عبادت میگیم، نوعیت عبادت. اینال اگر یک کسی یک چیز دیگی را میاره میگه این عبادت است و او عبادت نیست، یک نوع جدیدی را اختراع میکنه، این در نوع عبادت چی کرد؟ نوآوری کرد، بدعت کرد. مثل چی؟ مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم نگفته که وقتی یکی از اعضای فامیل شما فوت کرد دیگ پخته کنین، روز 2 بکنین، روز 3 بکنین. اینال روز 2 یک نوع عبادت جدید است که مردم میگه این ثواب است. اما ما در سنت کدام آیت هم نداریم، کدام حدیث هم نداریم که صحابه خسته باشن یا خود رسول الله هم خسته باشه، یکی از دوستایش فوت کرده باشه روز 2 کرده باشه، یا دیگه گفته باشه برین روز 3 کنین، برین شب جمعگی بکنین، برین چل بکنین. اینال اینی یک نوع عبادت جدید پیدا کردن است. یا مثلا رسول الله هم نگفته که وقت ما در فلانی تاریخ تولد شدیم، باز روز تولد ما شما بخیزین محفل بگیرین، تجلیل کنین، سالگرد بکنین. نگفته. گفته اگر شما مرا دوست دارین، الله میگه که اگر شما رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست دارین، ان کنتم تحبون الله، اگر شما الله را دوست دارین، فتبعونی، از رسول الله صلی الله علیه و سلم چی کنین؟ ای رسول الله صلی الله علیه و سلم که اگر شما الله را دوست دارین از من متابعت کنین. چه قسم متابعت کنین؟ هر روز هر شب زندگیت مطابق سنت من برابر بکن. اگر یک نفر 24 ساعت رسول الله صلی الله علیه و مطابق سنتش زندگی کنه، باز فراموش میشه. وقتی که کسر فراموش نکنی، باز سالگردش چرا میگیری؟ سالگرد خودم از کسر میگیره که فراموش شده باشه، باز امون روز به یادش میری. این هر روز در یاد ما هست. پس یکی نوعیت عبادت است. نوعیت عبادت چی است؟ که کدام چیزا عبادت است رسول الله صلی الله علیه و سلم او رو بر ما تبلیغ کرده. کی برش گفته؟ الله برش تعیین کرده. خود پیغمبر تعیین نمیکنه. الله برش میگه که اینی قسم کارا بکن. یعنی نماز عبادت است، یعنی روزه عبادت است، یعنی جهاد عبادت است، یعنی دعوت عبادت است، زکات عبادت است، حج عبادت است، اینی است. این نوعیت عبادت میگه. این حالا کسی که یک عبادت جدید را داخل میکنه، پس این بدعتکار است. و این دشمنی با کی کرده؟ اول دشمنی بدعتکار که الله هست. چرا؟ خود عبادت جدید جور کرده، العیاذ بالله خود در جای الله قرار داده. بدعت خطرناک است. میگه شیطان از زنا کرده، بدعت خوش داره. چرا زناکار خود میگه من ملامت هستم، شرمنده هستم، اما بدعتکار که میگه نه من خب بسیار خوب آدم هستم. و دشمنی که پیغمبر کرده، به خاطر پیغمبر متهم میسازه که دین بر مردم صحیح نرسون. چه قسم پیغمبر بود که روز 2 نکرد، روز 3 نکرد، شب جمعگی نکرد، چل نکرد؟ صحابه را بدگویی میکنه. چه قسم صحابه بودن که سالگرد رسول الله صلی الله علیه و تجلیل نکردن؟ فهمیدین یعنی؟ پس یک نوع عبادت است. یک نوع عبادت دیگه که مردم نو جور کردن، خود دندانای خود شکستاندن است. والا دندان رسول الله صلی الله علیه و سلم شکست، ما میریم این دندان ما تو بگی یک چکش این دندان ما بشکنن چه
کی رسول الله هم گفته که دندانتان مثل دندان ما رو بشکنین؟ برو که کافر دندان تا بشکنن، تو یک دو تا دندان از رو بشکنن. اما این چیز که در خارج قرار شیشتی شعله پلو میزنی، باز دندانای تا ناخی ناخی مشکنی. اینی محبت رسول الله هم عبادت است. پیغمبر دوست داشته باشی. اما ای که دندانای تا بشکنی، یا یگانه که سر آتش را میره. چرا؟ والا من میخوایم خدا نه. چرا؟ عبادت نیست سر آتش را رفتن. سر آتش را رفتن عبادت اون دو است. متوجه شدین؟ پس نوعیت عبادت الله تعیین کرده و پیغمبر صلی الله علیه و سلم تبلیغ و تطبیق. فهمیده یعنی؟ این جمله رو یاد بگیرید. نوعیت عبادت الله تعیین کرده و رسول الله صلی الله علیه و سلم تبلیغ و تطبیق کرده. دوم کیفیت عبادت. ایره هم الله تعیین کرده و رسول الله صلی الله علیه و سلم تبلیغ کرده و تطبیق کرده. الله تعیین کرده نماز عبادت است. همین نماز به کدام کیفیت بخوانیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه را گفت که صلوا کما رأیتمونی اصلی. شما تو نماز بخوانید مثل که من را میبینید نماز میخوانم. سعی کنم من چه قسم رکوع میکنم، چه قسم سجده میکنم، چه قسم قوما میکنم، چشمایم به کدام طرف است، دوادیش سجده کجا سیل میکنم، در سجده خود کدام اذکار میخوانم. پس نوعیت ازیره که با کدام کیفیتشه، با کدام کیفیت نماز بخوانیم، با کدام کیفیت قرآن بخوانیم. رسول الله هم چه قسم قرآن تلاوت کردم و باید همون قسم قرآن تلاوت کنیم. اگر یک کسی میخواد یک کیفیت جدیدی برای قرائت خواندن جور میکنه، مثل از اینکه مثلا یک سپاره تو بخوان، یک سپاره چی بخوانه، ما میخوانم یک سپاره او خی نماز هم تو میکنیم. 30 نفر هستیم، یک رکعت میخوانیم، 30 رکعت میشه، داخل یک دعا میکنیم. اینه 30 رکعت نماز خوانیم. اینه میخواستم کل عبادات. روزه هم 30 ساعت است، یک ساعت روزه میگیریم. 30 نفر یک جای میشه، من خلاص 30 نفر. اینمی کیفیت عبادت که هست، کیفیتش رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما تعیین کرده. الله تعیین کرده، رسول تعیین نکرده. اما وظیفه رسول چی است؟ تبلیغ و تطبیق. رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز خواند، اما قسمی که برش معلمش جبریل امین علیه السلام برش درس داد. جبریل امین از کجا گرفت؟ از الله گرفت. اینی قسم نماز بخوان، اینی قسم روزه بگی، اینی قسم حج بکن. اینال اگر یک کسی یک کیفیت جدید را در عبادت ایجاد میکنه که او رسول الله هم به او کیفیت نکرده. اینال اول بدعت چی بود؟ بدعت نوعی بود. این بدعت چی شد؟ کیفی شد. دیگه بار هر کس نمیفهمه. خود تا آدم یک 20 سال 30 سال خوب ریش سیاه خود را سفید نکنه در اسلام یا صحیح مطالعه نکنه، تحقیق نکنه، این گپا رو بسیاری کسا نمیفهمه. اگر که از دل خود گپ زده میره میگه خیلی لاسپیکر چطور میشه؟ لاسپیکر عبادت است. کی گفته لاسپیکر؟ حالا ما که ما کجا گفتیم مایک عبادت است یا تلفن عبادت است؟ تو خیلی عبادت میگه که ثواب داره. حالا کی گفته من تلفن گپ بزنم ثواب داره؟ یا در لاسپیکر آزان دادن ثواب داره؟ خب لاسپیکر صدای مولوی شه پخش است، آزان بلند میگه که مردم بشنوه. اما او خب با لاسپیکر و بی لاسپیکر خب ثوابش فرق نمیکنه. در وسایل عادی زندگی خونید کی گفته در موتر 2016 سوار شوی ثوابش زیاد است از موتر 2020 کده؟ کی گفته؟ او وسایل است. گپ سر عبادت است. یگانه که باز میگه خو این موتر که سوار میشن چطور است؟ موتر که عبادت است. کی گفته است؟ دیدین یگانه که الله برش هدایت نشته نکرده باشه بازو دلیل زیاد میگن. از این طرف است. این حال ما فهمیدیم یکی بدعت در نوعیت میشه، در نوعیت عبادت. در نوعیت موتر نگفتیم بیادر.
در نوعیت موبایل نگفتیم، در نوعیت چی گفتیم؟ در نوعیت عبادت است. پس در نوعیت عبادت نوآوری کردن این بدعت است. در کیفیت عبادت، اینجا اصلا متوجه هستی؟ در کیفیت عبادت نوآوری کردن بدعت میشه. رسول الله هم به یک طریقه نماز خوانه، تو میخواستی به طریقه دیگه نماز میخونی. طریقه نماز مثل طریقه رسول الله هم نیست. خلاص تو در نوعیت عبادت بدعت کار هستی. و کل بدعت دلاله. اگر در نوعیت هم بدعت کردی دلالت است، اگر در کیفیت هم دوزخی افغانستان چطور میشه؟ یگان تو باید بدعت کنه هر از بره دوزخ دلش نمیشه بان بره دیگه بزرگ کرد به جنت بردن نمیتونی. سوم قسم کمیت است. نوعیت، کمیت، نوعیت، کیفیت، کمیت، زمان و مکان. 5 چیز است نه؟ کمیت چی مانا؟ کلمات سیزر عربی سخت است رو باید بفهمدم. کمیت یعنی از اندازه، مقدار. مثلا الله متعال گفته که نماز صبح 2 رکعت است، فرض. بناهن رسول الله صلی الله علیه و آله اینمی 2 رکعت نماز خوان. یک کس میگه نه من نماز صبح 2 رکعت نمیخوانم، 6 رکعت میخوانم. چرا؟ و این نماز بد چیز است. 2 رکعت خوب است، 6 رکعت. برش میگم چون تو به طریقه رسول الله صلی الله علیه و آله نماز نخواندی، مخالف حکم الله کار کردی، امی خوبت بد است. یک نفر 6 رکعت نماز فرض صبح میخوانه، یکی 2 رکعت میخوانه، کدامش خوب است؟ خیلی 4 رکعت نماز خواندی بد کار کرد. گپ سر از این الله تعیین کرده که 2 رکعت بخوانی و رسول الله هم چی کرده؟ تبلیغ کرده و تطبیق کرده. صحیح نه؟ خلاص. یک کسی میتونه میگه چرا نماز صبح 2 رکعت فرض است، چرا که نماز پیشین 4 رکعت فرض است؟ تو برش میگه والله به خاطر ازی که 2 رکعت فرض صبح الله تعیین کرده و 4 رکعت فرض پیشین هم کی تعیین کرده؟ الله و رسول الله صلی الله علیه و چی کرده؟ تطبیق کرده. والا ما به حساب عقل خود من میخوام عقلت که است و عقل تو خوب بسیار گپا رو نمیفهمه. تو اگر میخوای دین به عقل خود جور بکنی برای یک دین برات نو جور کن. اما دینی که دین الله هست از او تعیین کنندهش کی است؟ الله هست. در اونجا دیگه باز ما ضرورت به فلسفه گفتن نداریم. چرا مردا ریش داره زنا ریش ندارن؟ تو برو یک زن ریشدار برات پیدا کن. اما بر ما کس الله تعیین کرده که همسرتان مواجی باشه ریش نداشته باشه. صحیحه؟ الله تعیین کرده. فهمیدین نوعیت و کیفیت و سوم کمیت چه فهمیدین؟ مثلا بعد از نماز صبح میشینیم اذکار الله تعیین کرده، رسول الله هم تبلیغ کرده بعد از فرض صبح 33 بار سبحان الله بگوین. یک نفر میگه نه والا من 66 بار میگم. که برش بگی چرا تو میکنی؟ وای تسبیح بد است؟ میبینین؟ دیدی وهابی‌ها را؟ دیدی؟ تسبیح را بد میگن. خودش 33 دفعه میگه. او بی وهاب. یک از من میگه استاد شما وهابیسم، شما بی وهاب هستین. وهاب خنام الله هست. یا الله را قبول داری خیلی تو وهابیستی، یا اگر وهاب قبول نداره اسم الله هست تو بی وهاب هستی. آدم بی وهاب کافر شد. کسی که صفت الله کسی که اسماء الله الحسنا چی است؟ الوهاب. فهمیدین؟ بعد کسات دلیل میگه دلیل احمقانه. رسول الله هم گفت بعد از نماز فرض چند دفعه سبحان الله بگوین؟ سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. امی صحابه چرا الله از اونها راضی شد؟ یعنی میگه به صحابه بود که وقتی رسول الله هم برشان میگفت که الله این تو گفتم سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. یهودی‌ها چرا تباه شدن؟ و میگه سمعنا و عصینا. گپ پیغمبر رو شنیدیم خو نمیکنیم. فرق بین اصحاب رسول الله صلی الله علیه و و بین
اسرائیلیا چی بود نمیگه بود. اصحاب رسول الله که مجد پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفت که الله این تو گفتم سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. اونا باز میگفتن سمعنا و عصینا. خب پس نوعیت فهمیدیم، کیفیت هم فهمیدیم، کمیت هم فهمیدیم. کمیت دیگه هر چیزی که از مثلا 33 گفتم ما رو 33 دفعه میگیم، 34 هم نمیگیم، 32 هم نمیگیم. صحیح شد؟ چرا؟ رسول الله هم تعیین کرد 5 وقت نماز فرض است، خلاص 5 وقت ما میخونیم. 5 وقت. امیر رمضان کم نامد. چرا؟ میگه 29 آمد. والا یک روز خوردیم. ما را خو الله تعیین میکنه. گفتم ماه رمضان بگی، نگفته که 30 روز روزه بگی. فهمیدی نه؟ اگر الله ما را 29 روز ساخت، ما 29 روز روزه میگیریم، تکمیل است. اگر 30 ساختش 30 میگیریم. چرا کمیت مربوط کی است؟ مربوط به الله است. اگر کسی در تعداد از این مداخله میکنه، صحیح شد نه؟ مرا ولی فلانی خان وظیفه داده که 300 دفعه تو بگو فلانی خان چی کاره؟ این فلانی خانه که تر 300 وظیفه داده او خودش طاغوت است، تو پیرو طاغوت هستی. چرا او قانون ضد شریعت الله چور که یگانه که مفته در دوزخ میره. خب زیاد مانداب میباشه در دوزخ آب میره. زیاد بگه هندو ستاره خدای ناراض. هندو بیچاره بسیار سرگردان است که پایلش میدوه تا و منده. الله از پیشش ناراض است. ما شما خوب بوتکای لکس در موتر لکس میشینیم، میایم قرار نماز میخوانیم، عرقام نمیکنیم، نماز خدا خوانیم. اما او بیچاره سعی کنه از این تا کجا پای پیاده پای خاک پر هیچ فایده نمیرسونه. چرا دین ما دین لکس است. این دین چتلخوری نیست. مثلا اون دو میخواد چتلیای گوار در روی خود میشقه، هیچی است. ما شما 5 وقت وضو میکنیم، مسواک میکنیم، هر قدر پاک باشی با مو اندازه تو مسلمان دیندار است. عطر میزنیم، یگان تا نمی 5 6 تا چپنا را پوشیده قرمه بوی میته، میگه من دیندار هستم. کی دینداری است؟ فهمیدی نه؟ دینداری پاکی است، نظافت است. خب نوعیت، کیفیت، کمیت. چهارمی چی است؟ زمان عبادت است. در کدام وقت کدام عبادت است؟ الله میشه که یک نفر در وقت صبح بخواد نماز پیشین نیت کنه. نماز پیشین وقتش معلوم است، نماز دیگر وقتش الله تعیین کرده، پیغمبر تبلیغ و تطبیق کرده. نماز شام همی قسم، نماز جمعه به می شکل. حج وقتش تعیین است. یک کس میخواد مثلا من نمیال میخیزم حج میدم، میگم حالا حج نمیشه. حج وقتش معلوم است. متوجه هستین؟ روزه یک کس میگه والا من ما روزه یک ماه در زمستان میگیرم، خلاص ساعتم خوب میباشه باز رمضان میخورم. نه، الله تعیین کرده که در ماه رمضان باید روزه بگیری. گرمی است، الله میگه نمی قدرت من است دیگه، من غنی هستم، میگیری بگی، نمیگیری برو، هیچ دقیقه سیتاب نیست کسی. پس زمان عبادت کی تعیین میکنه؟ الله. و کی تبلیغ کرده و تطبیق کرده؟ و ما که امتش هستیم باید امت رسول الله صلی الله علیه و آله باشیم. نمی امتش هست. اکاز برای خود وقت جدید رو تعیین میکنه، این عبادت این مشکل پیدا کرد. پنجمی چی است؟ مکان عبادت است. کدام عبادت در کجا میشه؟ مثلا آیا مکان عبادت در اسلام مسجد است؟ نه، رسول الله صلی الله علیه و آله گفته کل زمین الله مسجد الله است. مثلا یک ما مسجد نداشتیم، اینال یهودیات تا وقتی که در دایر خود نرن عبادتشان نمیشه، نصرانیات تا کلیسا نرن عبادتشان نمیشه. اما از ما مسجد بیروبار بود، سالون مسجد نشد اولی مسجد، اینجا نشد سر بام، نشد در روی سرک. یک کسی گفت این مسجد دروازه‌اش قلف است، خلاص میرم و در باغ بالا در باغ میخونیم. پس مکان عبادت الله تعیین کرده. مثلا من حج میکنم، در کجا حج بکنم؟ الله مکانش تعیین کرده. برنده اون منطقه در مکه مکرمه
اینجا طواف کنین. عالم و سنگ و دیوار و گپا خدا اینجا ساخته میشه. گپ سر سنگ چوب نیست، اون مکان است که الله تعیین کرده. اونم ساحه عرفات باید بری، در روز عرفه همونجا باید باشی. یعنی اگر کس میگه نه والا در یک جای پاکستان یک دانه حج جور کردن به نام گفته که حج غریبان. اونجا جور بکنن مثلا حج غریبان چیز بازو بیچاره میرن اونجا در او مردار از دو صاحب دلار پر میکنن، سرت خالی میکنن، میگنی زمزم است، اینی فلان است، اینی فلان است. اینا رو بیچاره بر خود یک دین نو جور کردن. پس 5 چیز است که ما مکلفیت داریم که از رسول الله صلی الله علیه و سلم اطاعت کنیم و اگر این 5 چیز کس مداخله کنه بدعت میشه. او 5 چیز چی است؟ نوعیت عبادت، کیفیت عبادت، کمیت عبادت، زمان عبادت، مکان عبادت. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.